میدونید چرا در صرافی‌ها برای انتقال پول از شما مدارک شناسایی میخوان؟ به این کار احراز هویت یا اصطلاحاً KYC میگن. صرافی‌های معتبر و دارای مجوز برای جلوگیری از سوءاستفاده‌های مالی و کلاهبرداری و رعایت قوانین و ارائه خدمات قانونی نیاز به احراز هویت یا KYC دارند. صرافی مثقال برای این منظور اطلاعات مورد نیاز شما رو بررسی میکنه، مانند نام کامل، تاریخ تولد و آدرس. مشتریان باید مدارک رسمی دولتی مانند گذرنامه یا گواهینامه رانندگی یا موارد مشابه معتبر داشته باشند که منقضی نباشد. اگر می‌خواهید در مورد این گونه قوانین بیشتر بدونین، با ما تماس بگیرین و یا شبکه‌های اجتماعی ما رو دنبال کنید. صرافی مثقال با سابقه طولانی، نرخ‌های مناسب و سرعت قابل قبول خدمات خودش رو به شما عزیزان ارائه میده. صرافی مثقال.